जाने सारी खुदाई मैं तेरा हूँ शदाई एक तू ही ना जाने माहिया ख्वाहिशों की दुहाई धड़कनों में समाई दिल तुझी को पहचाने माहिया खुशबू तेरी जहाँ ढूंढूं तुझे वहाँ ना हो मेरी अखियों से दूर मेरे जन माहिया मैं तेरे नाल नाल रहना मैं तेरे नाल नाल रहना خوبه مگه نه؟ اولین آهنگو قطع کن. هرچی بانو دستور بدن. اینم از قطع شدن آهنگ. فکر نمی کنی خیلی با هم صمیمی شدی؟ اینجا کجاست؟ بریم خونه زود باش. دیرم شده. همش تقصیر خودته. اگه سر کلاس نمیرفتی مستقیم اینجا می اومدیم. چی داری واسه خودت میگی؟ ماشینو چرا اینجا نگه داشتی؟ بعد بدون راه نده. بیرونش چه خورده زشته، اما داخلش محشر دختر، محشر. میدونی خیلی جای خوشگلیه. بیا ها. پیاده شو دیگه. بیا. ای بابا، ماشین خراب شد. نکنه دوباره چرخش پنچر شده. اینجا مغازه مکانیکی نیست که. پس منو کجا آوردی؟ منظورت چیه کجا آوردمه؟ پس تو سلیقه خودتو بگو. بعدش هم میریم همونجا دیگه. تو دیوونه ای چیزی هستی؟ من چرا باید با جایی بیام؟ آی سمین، تلاش نکن با من بازی کنی ها. نکنه فراموش کردی دیشب قرارمونو گذاشتیم. قرار بود توی رستوران بریم با هم دیگه شام بخوریم. کدوم رستوران؟ کدوم قرار؟ سعی نکن خودتو به اون راه بزنی دختره. خیلی دیر کردی داداش. ما همه چی آماده کردیم. میزم حاضره. زودتر از اینا منتظرتون بودیم. سلام علیکم زن داداش. خیلی خوش اومدین. زن داداش. سلیقه این داداشت چطوره؟ خیلی ازتون تعریف میکنه. خیلی هم خوشگلی. این شما رو خیلی دوست داره. چی؟ تو چی برای این تعریف کردی؟ همین که من و تو با هم دیگه کنار اومدیم دیگه. مگه ما هم کنار نیومدیم؟ هر شب تلفنی با من حرف میزنی اما رو در رو خودتو با اون را میزنی. آقا لطفا بهم کمک کنی. این راننده سرویسمونه ولی میخواد منو بدزده. اما این دوست دخترمه داره دروغ میگه. دروغ میگه؟ نخیر داداش قضیه اونطور نیست. اجازه بده من بهتون توضیح میدم. نه اشتباه داری میکنی. وایسا اون دوست دخترمه. بابا اون با من هر چی کار داری میکنی؟ بابا میگم دوست دخترمه. ما هرچه با من میزنی. نکن خیلی خوب باشه. حاله حوضه جلوی مردم به هم چینی زدی یا رفته؟ 2 نفر رو به جونم انداختی یا فرار کردی؟ اگه پیش همسایه‌ات آبروتو نبرم اون وقت اسمم عوض میکنم. بیا چه میدم سب کن. وایسا حساب اون سینی رو ازت میگیرم دختره روانی. تو هر روز به من علکی قول میخواد بگی. نرسط بکش حساب تو میرسم. من که علکی بهش حمله نکردم امو خودش منو دنبال خودش انداخت. دیشب با هم قرار گذاشته بود که توی رستوران میریم شام میخوریم. این همه مدت با هم حرف زده. معلومه قرار میذاشتیم دیگه. داره دروغ میگه ماما. داره دروغ میگه. مزخرف میگه، چرت و پرت میگه. تو با دختر من این حتی با هم کلامم نمیشه. خودش نامزد داره. این کیه؟ چی شده؟ من ولکنش نیستم. میرم به همه محلتو میگم این دختره یکی تو خونه داره یکی هم بیرون از خونه. همه دهانه تو ببند عوضی. باید بریم اونو بزنیم. تقصیر اون. من همه چی رو میدونم. این که باباش لندن تو هم داری دارایی اونو میخوابه. اصلا پشت تلفن همه این حرفا رو به من زده که همون خیلی ظالمه. حتی غذا واسه خوردنم بهم نمیده. شب و روز مثل کد و ازم کار میکشه.
رومی اینجا چه خبره؟ داره چرت و پرت میگه در مورد دخترای خونمون حرف میزنه. اگه زندگی واسهتون جهنم نکنم حشمت نیستم. دارم بهتون میگم از این ستا یکیشون بود، یکی از خواهرات که تلفنی با من حرف زد. دستت بکش، آبروتونو میبرم. کثافتای همته. کی این کارو کرده؟ کی کرده؟ این همه چی از دور این جمع در شده بلند میشه. دخترای بیشور. من کاری نکردم همش کاری این جر به در شده است. همش زیر سر این دختری من یکی بگه اینجا چه خبره؟ من کاری نکردم. من حتی به اون جواب سلامم ندادم. من هیچ وقت باش حرف نزدم، فقط صمیم بهش مشاوره میداد. من کاری نکردم. رومی همیشه سفارش میداد آهنگ بزنه، حتما اون این کارو کرده. اون به مدیرشم دروغکی تلفن زده بود، خودشو زنم بود جا زده بود، حتما اون این کارو کرده. من نمیدونم. داری به دختر من تهمت میزنی؟ من اینو میکشم. خواهش میکنم بدش کن. مقصد خدا شما چطور شده آخه بابا؟ جلیل رسول از وقتی اومده زندگی رو برامون جهنم کرده و حالا به دخترمون تهمت میزنه. من هیچ کاری نکردم. اینجا چه خبره؟ اینجا چه خبره؟ مامان بزرگ من هیچ کاری نکردم. مامان این الکی داره به دخترها تهمت میزنه. الان جلوی همه اشتباهشو قبول میکنه. وقتی من کاری نکردم چرا قبول کنم؟ قبول نمیکنم. هنوزم داری مزخرف میگی. بابا بس کنید دیگه، خواهش میکنم ازتون. پس بذار همینجا بمونه. این نمیتونه بیاد داخل. یعنی چی نمیتونه بیاد داخل؟ منظورم واضحه. این دختر دیگه حق نداره وارد این خونه بشه. اگه جای این رومی بود بازم شما همین تصمیم رو میگرفتین؟ ببینم تو داری اسم رومی رو میاری؟ دیوونه شدی؟ دختر مظلوم من کجا و این کجا؟ تو چطور تونستی رومی رو باهاش مقایسه کنی حمزه؟ تو خیلی برای حال دلسوزی میکنی حمزه. من برای کسی دلسوزی نمیکنم، اما هر کی جای این می بود بازم همینو میگفتم. تو هیچی رو نمیدونی حمزه. هیچکی توی این خونه روی حرف من حرف نمیزنه، فهمیدی؟ من حقی ندارم. من پسرتونم و عضو این خانواده هستم. تصمیم منم همینه. حالا از اینجا هیچ جایی نمیره. حمزه نه دخترم، گریه نکن. چیزی نیست. گریه نکن. مامان با من بیاین. از این طرف. پاشو حاله، پاشو گریه نکن، بریم داخل. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.